بهتون. من خواستم خدمتتون بگم هفته گذشته متاسفانه برنامه‌تون رو ندیدم. این دستبندی که درست کرده خیلی جالبه و امکانش هست یه بار دیگه سریع توضیحش بدین، چون من نمیدونم مدلش رو. بله، شما با کامپیوتر کار میکنید؟ بله، رو وبسایت هم برید، من گذاشتمش، اینو قدم به قدم درستش کردم. وبسایت هم هست artbynasreen.com. بله، ویدیوشو درست کردم، میتونیم ببینید. خواهش میکنم. خدا حافظتون باشه. مرسی. بله بفرمایید نسرین. بله بفرمایید. الو سلام. سلام عزیزم، حالتون چطوره؟ اگر تلفن خدا تلویزیون رو کم بکنین. چه صدام قشنگه. متاسفم، ببخشید. من سلام عزیزم، بفرمایید. شما خوبه؟ من پروینم. پروین خانم خوبه؟ نسرین خانم مرسی عزیزم، قربونتون برم. خدا نسرین خانم، اون دفعه یه دونه قاب نشون دادین که برای بچه ها که گوشواره درست کنیم. این قابشو از کجا خریدین؟ آه قابشو از چیز دیگه بگین، مایکلز. مایکل. بله، اگه مایکلز نداره برین جوانز. جوانز یه مقدار گرونتره، ولی مثلا 70 سنت گرونتره. خواهش میکنم. متشکرم. خواهش میکنم. خداحافظتون باشه. یه تلفن دیگه جواب بدیم و بعد بریم اونو درست کنیم. بله بفرمایید نسرینم. سلام نسرین خانم، ممنون از برنامه خوبتون. مریم هستم، ان شاءالله که خوب و خوش باشید. سلام مریم خانم. سوال از شما داشتم، برای وبسایتتون وقتی که artbynasreen.com میریم کجا باید کلیک کنیم که بتونیم وارد وبسایتتون بشیم؟ بله. حالا و سوال دومم هم این بود خانم، که هفته گذشته برای سرم دوزی سوال کردن از شما. بله. فردا اگه برنامه جان جم IRB دور ببینن ساعت 9 صبح میتونن برنامه سرم دوزی رو دنبال کنن. مرسی که گفتین، منم باید ضبطش کنم. مرسی. ساعت 9 به وقت IRB 2 میشه جان جم 2 که از ایران پخش میشه، کارهای دستی نشون میده. اون وقت صبح به وقت لس آنجلس البته ساعت 9 صبح شروع میشه برنامه‌اش. خیلی ممنون، لطف کردین مریم خانم. خدا حافظ. حداقل هر چیزی که دادن باز دستش برمیاد با هم دیگه شیر باز کرد دیگه. بله معلومه. می‌خواید درباره وبسایتتون توضیح بدید؟ ممنون می‌شم ازت. قربونت برم، روز خوبی داشته باشید. مرسی، خداحافظ. شما وقتی میرین artbynasreen.com یه صفحه میاد بالا، آقایی که برام وبسایت هم درست کرده گذاشته painting by Nasreen، videos by Nasreen. بزنین رو ویدیو، رو پینتینگای من اگه خواستیم ببینیم میتونیم برید، ولی بزنین رو ویدیو. بعد ویدیو که میاد میگه اگه میخوایم ویدیومو ببینیم برین رو یوتیوب. بزنین رو یوتیوب، بعد من دیگه میام همش دارم براتون چیز درست میکنم. خب بریم شروع کنیم. بریم، گفتن آگهی ها نمیخوایم بریم، خیلی هم خوب شد. بریم ببینیم که راجع به چیز داشتیم صحبت میکردیم. اینجا رو باید یه ذره تمیز کنیم، زیر دستمون باید میخوایم با بلیچ کار کنیم، با اینی که بعد زیر دستمون اگه تو خونه هستین همه چی رو بزنین عقب و خیلی مواظب باشین. یه چیزی بپوشین که بلیچ نریزه رو بدنتون، اوکی؟ برای اینکه آدم فکر میکنه آه بلیچ نمیریزه، ولی چرا میریزه؟ یه دونه از این کیسه ها، از این کاغذ ها، چه میدونم، از این پلاستیک ها بزنین زیر دستون، اوکی؟ برای بچه ها این. و یادتون باشه این کاری که دارم انجام میدم فقط به خاطر اینکه ما تکنیک یاد بگیریم. حالا این تکنیک رو میتونیم برای چیزهای دیگه استفاده کنیم. میخوایم یه دونه جامدادی جا عینکی یا چیزی درست کنیم که این بالاش با اسنپ باز بشه. اوکی؟ اینو من میذارم رو میز، شما ببینین. اینو از پارچه تیشرت من درست کردم، منتها شما میتونین اینو با جین و در هفته شاید هفته دیگه بیارمش. اینو لطف کنین از بالا نشون بدین. مرسی. اینو میتونین از قلاب بافی درستش کنین، میتونین مدل‌های خیلی قشنگی میتونین با این درست کنین. من اینو نگه میدارم تا اتاق فرمان اینو لطف کنن نشون بدن. مرسی.
بفرمایید. خیلی ممنون. اولین کاری که میکنیم بیایم یاد بگیریم بچه ها چجوری میتونن، خیلی ها بلدن و خیلی ها ممکنه بلد نباشن. بیایم ببینیم که این جامدادی این چجوری درست میشه که بچه ها میتونین جای نکی بذاریم، برای خانوم ها میتونین چیزهای دیگه هم بذارید روش، میتونین یه چیزیه که آدم یاد میگیره خوبه، این میتونین کوتاه درست کنیم برای جای پول قشنگ توش پول بذارید. خب برای این کار ما از تیشرت استفاده کردیم. تیشرتی که استفاده کردیم، بیایم از تیشرت سیاه استفاده کنیم. اوکی؟ این یه بولیز بوده که همه جاشو تیکه تیکه کردیم و و چیز کردیم، چیزهای مختلف ازش درست کردیم. ما یه چیزهایی میخواییم بالای این که در این باز و بسته میشه که بهش میگن سنپ. این توی جوانز خریدن، مدلای مختلفش میاد، بزرگتر. اگه کیف شب میخواین درست کنین، این تکنیک یاد میگیریم اگه بخواییم کیف شب درست کنیم یا هر چیز دیگه ای. من عینکم نمیدونم چیکار کردم، یه وقتی این رو چشم آن نه اینجاست. خب پس ما یه همچی چیزی میخواییم. مارمن کوچیکتره، این باز میشه که میتونیم باش کیف درست کنیم. خب پس دستکش باید دستم کنم. توی این شیشه من ریختم دو قسمت بلیچ و یک قسمت آب. تو این شیشه، کدوم شیشه؟ اینجاست. اوکی؟ توی شیشه که معمولی، الان درشو باز نمیخوام بکنم. یه ظرف دیگه هم اینجا آب گذاشتم. خب میخوایم به البته میگم که این کار برای بچه ها یکم چیز هست، شاید نخواد وقتی بچه میگم، نمیگم سه ساله ها، مثلا تینیجر ها، حتی 40 سال هم بچه هست. اوکی. اولین کاری که میکنیم میایم اندازه کیفمون رو به دست میاریم. اندازه کیفمون رو چجوری به دست میاریم؟ بکنم من این دستکش رو زود دستم کردم. خب اولین کاری که میکنیم میایم اینو میذاریم روی میایم این رو میذاریم برای یه الگو بعد از خودمون در بیاریم. میذاریمش روی کاغذ. صفر نگرش میداریم که تکون نخوره و بعد با یه خودکار با یه خودکار دستمو داریم میبینین از توی این رو علامت بذاریم. و اینجایی که این قطع میشه و اینجایی که این قطع میشه علامت میذاریم. پس ما یه همچین چیزی داریم که اینجوریه. حالا میخوایم یک کیفی درست بکنیم که میخوایم حالا مثلا یک کیفی درست بکنیم که اینجاش اینجوریه، دوتا از اینا اینجوریه، بعد این آهنی از گلالشون دادم، ولی اینجاش همش چین خورده. اوکی؟ یک کیف میخوایم اینجوری درست کنیم. یا مثلا میخوایم یک کیف درست بکنیم که اینجاش دوباره دوتا از ایناست، آهنی است. اینا چارگوش هم میاد، حتما گرد نباد بشه. مثلا میخوایم بیایم اینجا و اینجاش یه ذره بازتر بشه. دیدین پول خورد وقتی میریزین اینجوریه. مدلی که من دارم درست میکنم، دارم به خاطر اینکه بچه ها مداد بذارن روش، یا عینک یا چه میدونم ماتیک که نمیزنن، لپ گلاس و هر چیزی، این آهن است و میخوام این بزرگ بشه، بیاد پایین اینجوری. پس میخوام یه همچی چیزی در بیاد. پس کاری که میکنم میام اینو اندازه گرفتم و گفتم به خودم از اینجا به اینجام اینقدر در میاد. اوکی؟ این رو الگو رو در میارم بر خودم، این الگو رو اینو در میارم. من اینجا یه الگو در بردم، بریم ببینیم اندازه این چنده که اگه شما خواستین. پس اینو میذارین اینجا که البته اینجا اینو من باید ببرم و از اینجا تا اینجا این چسبایی که زدم به اون کاغذ زدم اینجوری هست. پس این الگوه رو بیاید ببریم. سب کنیم من قیچیمو پیدا کنم. اینجاست. آخر برنامه همیشه همجوری میشه، همه چی قاطی میشه. خب پس یه همچین چیزی ما داریم.
همجوری که گفتم میتونین از پارچه های قشنگ تر درست کنین، ولی این تکنیکی که من الان بهتون یاد میدم میتونین انجامش بدین و بعدم چیکار کنید؟ بعدم میتونین روی جیب دور استفاده کنین. پس اینو ما میذاریم اینجا و دور اینو میبریم. الان میارم جلو که شما ببینید، میدونم این آب جلو دستمه. اوکی. پس یه تیپ بزنم اینجا، یه تیپ هم بزنم اینجا و این دور اینو ببریم. حالا مثلا بعضی تیشرت ها هست رنگش با بلیچ نمیره، نمیدونم چرا، مشکی از همش بهتره. رو اینا میتونن، حتما نباید این کارو بکنین، میتونن بچه ها رو اینا گلدوزی کنن، بچه ها که نه مثلا، یا گل بچسبونن، چیزای مختلف، مثلا علامت صلح میتونین با بروس و بلیچ بکشین رو این، خیلی قشنگه. خب کاری که میکنیم میایم اینو به حالت کش میخوایم، یه ذره کش میخوایم، یکی دوتا رابر بند. الان میگین چرا چیزات امروز اینقدر درست نیست. I don't know. کش داشتم ولی نمیدونم الان کجاست. اینو من باید حالا با نخ میبندیم. خیلی جالبه که کش نیست. اینو اینجوری با حالت آکوردیون اینجوری اینجوری میکنیم. اوکی؟ و بعد وسط این ما باید یه مقدار مقوای چیزی میتونیم بذاریم. الان میگی مقوا برای چی؟ اوکی. یکی دو تا از این مقواها مدلای مختلف میتونین ببرین و اینو بذارین بین اینا. هر چیزی که بذارین بین اینا، این باعث میشه که بلیچ بهش نخوره و نقش بهش بده. اوکی. بعد اینو اینجوری تا کنین، اینو اینجوری تا کنین، تا کنید، بپیچونین، بعد تا کنین، یه طرف از این ور بپیچونین تا کنین و بعد یه دفعه از این ور بپیچونین تا کنین. شما باید کش داشته باشین و من یه بسته بزرگ کش آورده بودم. بذار این کش رو ببرم از روی، بیا از روی این تیشرت ببندیم. آه چه خوب. ببین وقتی آدم مجبور بشه از خودش در میاره، یه تیک تیشرت رو میبریم میبندیم بهش. تیشرت بدبخت این چه ریختی شده حیوانکی. اوکی، دتس گود. تازه ممکنه قشنگتر بشه، یه چیز علکی در بیاد. اوکی اینو میبندیم به این سفت و اینو میندازیمش تو بلیچ. خب نگر داد بداریم و بعدم با هم دیگه کم حرف بزنیم تا این چی بشه، تا این بلیچ بشه. وقتی که این چون سیاه هست زود رنگش عوض میشه، خیلی زود. و شما همینطوری که گفتم اینو میتونین مثلا چارگوش ببرین، اگه میخوان یه جیب فقط بذارین رو بلیز آقا پسر رو، ولی میخوان یه دیزاین به جیب بدین. اوکی؟ پس این کارو میتونین بکنین، یه چارگوش تیشرت ببرین یا سر شونه ها. دیدین بعض وقتا سر شونه یه تیشرت یه دیزاین داره، اونم خیلی قشنگ میشه. بعد اینو که در میاریم آنم بعد بندازیمش توی آب چیکار کنیم و اینو بشوریمش. آب داریم اینجا، فکر کنم این رنگش به اندازه کافی رفت، فکر کنم. بیاییم بازش کنیم، اگه کش بود خیلی قشنگ تر میافتاد. یه وقتی هیچ اتفاق افتاد، خیلی اتفاق افتاد. پس بیایم اینو بندازیمش تو این.
یه مقداری کمی بهش دیزاین داد. خوب بشورینش توی سینک، توی دستشویتون خوب بشورینش. و بعد میبینین که یه مقداری به خاطر این کش نداشتیم، اگه کش بود چون خیلی میکشیدش اینو و اون قسمتی که بلیچ گذاشته بودیم تمامش بهش دیزاین میداد. نمیدونم نگاه میتونیم ببینین یا نه این دیزاین هایی که بهش داد. هر چقدر بیشتر بذارین این چی میشه؟ سفیدتر میشه. پس این بلیچو من ببندم بذارم کنار، دستکشم نمیخوایم. حالا بیایم کیفه رو درست کنیم. پس ما یه دو تا از این میخوایم، اینم که دیگه نمیخوایم، بنزمش تو آب. شما دیدین اینا رو هم جمع بکنیم. پس ما از این دو تا درست میکنیم. بله. و این دوتا رو میذاریم روی هم. بعد از اینکه اینو بلیچ کردیم و بریدیم، این رو الگومون رو میذاریم و اینو دوتا میبریم ازش. پس اینجا اینو میذاریم و دو تا از این میبریم. شما اگر که بخواین اینو میتونین آسر بدین، وسط آسریش چی بدین؟ یه دونه چیز بذارین، لایی بذارین که یه مقدار کلفت‌تر شه، چون تیشرته یا اگه پارچه نازک میخواین استفاده کنی ممکنه برای این کیفه زیاد جالب نباشه. پس یه مقدار باید کلوفتر بشه پارچه. ولی ما چیکار میکنیم؟ ما میایم از داک تیپ استفاده میکنیم. بذاریمش اینجا. اوکی. خب پس از داک تیپ هایی که استفاده میکنیم یا قهوه‌ای داریم یا اینکه مدلای خیلی مدلای مختلف میاد، میتونیم از این داکتیپ ها استفاده کنیم. بیایم اینو برداریم. بعضی از این تیشرت ها پشت و رو داره، اینو بر میداریم و اولین کاری که میکنیم چیکار میکنیم؟ میایم اینو میذاریم وسط این و پایین اینو میبریم. اگه قیچیتون تفلان باشه زیاد نمیچسبه. قیچیتون رو بعضی وقت با الکل تمیز کنین. اگه اینو میبرین اینه که ایتس اوکی. اینجا اینو صاف کنین چون الان جمع شد. بعد بیایم یه داکت تیپ دیگه میذاریم روی این. برای چی اینقدر میذاریم؟ برای اینکه میخوایم روی اونجا چرخ کنیم. یکی دیگه میذاریم. دو طرف اینو همین کار رو انجام میدیم. اوکی. و دوتا رو روی همون میذاریم. کاری که باید میکردم زیر این رو یه مقدار باید فلت بذاریم. یه تیکه فلت اینجا ببریم به اندازه خودش و بذارین اینجا. بعد اینو بچسبونین روی فلت و بعد اون یکی هم انجام بدین. بعد رو رو میذاریم روی همدیگه و اینجای اینو علامت میذاریم اونجایی که باید درست اونجایی که اون قلابه در این وامیسه. این خیلی مهمه که اینو علامت بذارید اینجای این و اینجای این. اوکی. از اینجای این تا میایم پایین اینجای این میدوزیم با زیر چرخ یا با دست خیلی ریز. اینجای اینو بدوزید و اینو برگردونید. وقتی برش گردونین ما یه همچین چیزی داریم که البته اینو من داشتم میدوختم، نمیدونم چرا. بذار اینو بردارم برای اینکه بعد توضیح بدم که اصلا چجوری اینو باید بدوزیم به این.
پس ما یه همچین کاری کردیم، اینو برگردوندیم. و اگر توجه کنین اینجا من فلت دارم و اینجا از این یکی چسب استفاده کردم. تنها کاری که اشتباهی که کردم روی چسب و من با مارکر کشیدم و این پرمننت موند و این پاک نمیشه. اگر استون بزنم ممکنه بره، ولی ممکنه اینو خراب کنه. پس بعدن یه مقدار از خود این چسبه اینجای این میچسبونم و خوب میچسبه. شما وقتی اینو اتو بکنین این چسبه خیلی خوب به این میچسبه. این باعث میشه که اگر که خودکاری چیزی میذارن این پلاستیک و کثیف نمیشه. پس ما یه همچین چیزی داریم، میخوایم حالا اینو به این وصل کنیم. اول اینو باز کنید، یه مقدار از این چسبه میخواییم. اوکی. پس اینو باز میکنیم، اینو اول. اینجای این، اینو توجه کنید، اینجای این باید بیاد روی اینجا. پس ما اینو میذاریم اینجا، اینجای این رایت، و اینو و هم دیگه یه چسب میزنیم. این طرفش اینو میاریم درست روی این و اینجای اینو چسب میزنیم. اوکی. بعد حالا هستش که بعض وقتا این چسب نمی چسب اذیت میکنه، دون بوری عبادت، یه ذره این ور بزنیم، یه ذره اون ور. شروع میکنیم اینو به این دوختن. بعضی وقتا از اینا این سوراخ ها رو ندارن، این سوراخ هایی که اینجا هست که بتونیم بدوزیم، و باعث میشه که مثلا چیکار میکنیم، توی این یه مقدار چسب میذاریم و بعد اینو میذاریم این تو. اینو میتونیم بذاریم این تو و بچسبونیم. پس سوزنمونو نخ کنیم. او شروع شد. سوزن نازک استفاده کنین. اگه سوزنتون کلوف باشه زیاد توی تیشرت نمیره. من یه ذره اینجا سوزن نخ داریم، بذاریم همونو، برای اینکه وقتمون زیاد نمونده. من یه خط دارم، اجازه بدین تلفن. بله بفرمایید، نسرین هستم. سلام نسرین خانم، ممنون از برنامه‌تون. مرسی. می‌خواستم ببینم اگر ممکنه خواهش کنم که با این دیاتیکا یه تکنیک کیک درست کردن رو یاد بدین، و با این نخ‌های نایجری که قبلا ایران به شیرینی می‌بستن با اونا کیف یاد بدین، ممنون میشم. اون نخا چی بود؟ نخایی که نخای پلاستیکیه که لباسای آشکای بابایی اینا درست میکنه، ریش ریش میشه. بله بله بله، از اون نخای پلاستیکی میخواستم ببینم اگه امکانش هست. چشم حتما حتما. خیلی ممنون زنگ زدید، متشکرم، خداحافظتون باشه. از این داکت تیپ ها پارسال یادتونه که گشتمش تو آفتاب چسبیدم دیگه، از این داکت تیپ ها اتفاقا خیلی کیفای قشنگ برای بچه ها میشه درست کرد. برای کیفی که هفته قبل با هم درست میکنیم فقط هم یک کیف درست میکنیم، هیچی دیگه درست نمیکنیم، برای اینکه میخوام واقعا قشنگ از اول شروع کنیم. خب بریم راجع به این حرف بزنیم. پس اینو میذاریم اینجا، من دستمو میگیرم که شما ببینین. حالا میگین چرا فلت گذاشتی اونجا؟ دو دلیل هست. این فلت رو من گذاشتم اینجا به خاطر اینکه شما اگر بخواین، اول اینکه این کمک میکنه این زخیم‌تر باشه، توی اینجا جا میگیره، توی بین این آهنه، که اگه فقط پلاستیک بود و یه تیشرت خیلی نازکه. ولی دلیل بزرگتری که این کارو کردم، بزرگتر، مهمتری که این کارو کردم این بود که چون پلاستیکه به تیشرت میچسبه، دوختن پلاستیک به این اصلا خیلی سخته. ولی برای این اولین کاری که میکنیم میاییم این سوزن رو بذاریم توی، البته یه دونه کیف پولی درست میکنیم با همین، بعد از اینکه بافتیمش با قلاب میبافیم که خیلی قشنگه، میتونیم اون دستبنده رو بذاریم توش کادو بدیم. خب پس اینو میاریم بیرون، از این ور من میارم بیرون. الان دستمو میگیرم که شما ببینید، فقط اجازه بدیم ببینم مثلا خودم دارم چیکار میکنم. خب پس اینو میاریم اینجا و زیر این میدوزیم، و توجه کنین که اگر که اون پلاستیک بود زیرش امکان نداشت بتونین برین توی پلاستیک و برین توی تیشرت. البته امکان داره اگر که با چه میدونم آقایونی که کیف میدوزن یا خانمایی که کیف میدوزن. بعد اینو همینجوری زیر این
سوزنتون رو بیارین، دو سه مرتبه بدوزینه تو هر کدوم از این سوراخ ها. اوکی. و بعد بعدیش حالا الان میچرخونم اون طرف که ببینین اون طرفش چه اتفاق افتاده. اینجا این آهنی ها دونه $4 که جوانز من دیدم، مایکلز ندیدم، ولی جوانز قسمت اونجایی که دسته کیف هست همه اینا رو اونجا گذاشتن و مدل های خیلی قشنگ میاد. همونجوری که گفتم اگر مثلا یه پارچه خیلی قشنگی دارین میخواین کیف شب درست کنین، در یکی از اینا میتونین بخرین و آسر. خب بریم ببینیم که اینجا چه اتفاقی افتاد. اینجا وقتی که هرچی که میدوزین این باید با یه چیز تیز، من چیزی که آوردم مثلا یه دونه سوهان ناخون، با یه چیزی بزنین بره تو. چرا هرچی آوردم نیست امروز، نمیدونم به خدا، امروز نمیدونم از اون روزا لیدیم، بعضی روزا هرچی داریم میندازین، امروز از اوناست که هرچی آوردم نمیتونم پیدا کنم. اینو با سوهون ناخون خیلی نازک بود هی میکردم اینو میرفت زیر این فریم. اینا رو میتونین روی آنلاین هم بخرین که هرچی بیشتر بخرین ارزون تره، بهش میگن مرال فریم. و بعد ادامه میدین و اینو اینجوری میدوزین. بعضی وقتا وقتی میرسیم به این طرف یکم با دوختنش سخته. اوکی. یکم بعد حوصله به خرج بدین و اینو بدوزین به هم دیگه. موقعی که اینو تموم کردین و همه این رفت این زیر، من کاری که میکنم اگه یادتون باشه قبلا به یکم مقوا چیز میزنم، چسب، و اینو فشار میدم میره این زیر و چسبه میره این زیر و این به این میمونه که اونی که با هم درستش کردیم که زیر تیشرت ها گذاشتم، نمیدونم کجاست، ای وای اونم که درست کردیم گم شد. اگه توجه کنین این طرفش از این قهوه ای استفاده کردم و رفت این زیر و من یه مقدار زیادی کمی چسب زدم این زیر که خیلی هم قشنگ رو اینا میتونین یه جیب بدوزین قبل از اینکه اینو تمومش کنین. یه خط داریم. نسرین هستم، بفرمایید. آگهی بود از اینا برای تو مغازه منم میاد. داشتم اینو میگفتم قبلش میتونین یه دونه جیب رو این بدوزین، بعد عینک میتونین بذارین، مداداتونو بذارین که خیلی چیز قشنگیه. در صورت خیلی ممنون نشستین برنامه رو تماشا کردین، لطف کردین، امیدوارم چیزی یاد گرفته باشین امروز و تا هفته دیگه. خیلی بعد گفتن که الان خداحافظی نکن. میدونی راجبه چی حرف میتونیم بزنیم؟ راجبه این که یه کلاهای خیلی قشنگی دارم میبافم. من تا بخوای حرف دارم، اصلا چیز ناراحت نشی. دو تا کلاه داریم که با هم دیگه ببافیم، بسیار قشنگه که دو تاشو تموم کردم و یکی دو تا شال گردن بافتم براتون که بعد از هفته دیگه با هم دیگه شروع میکنیم. بعد میریم سراغ، میخوایم یه مقدار سانتا کلاز بکشیم با آب رنگ، با اکریلیک و با پاستل. سانتا کلاز خیلی چیز قشنگیه وقتی که زمان کریسمس بکشینش و قابش کنین، آویزون کنین، خیلی چیز زیباییه برای تو خونه که همون کارم هم میتونیم برای حاجی فیروز انجام بدیم. بعد از اون چیزای بسیار زیبایی با مقوا، مقواهایی که وسط دستمال توالت هست و مقواهایی که وسط پیپر تاول دستمال تو آشپزخونه هست، اونا تمام اورنمنت چیزای روی درختمون رو میخوایم از اون درست بکنیم. وقتم تموم شده، دارم میگم خیلی ممنون نشستین تماشا کردین، تا سه شنبه دیگه که با هم کیف خیلی قشنگی درست میکنیم. خداحافظ، مرسی.